الان دیگه با گوشی‌های 4G هم میتونی به اینترنت ماهواره‌ای دسترسی داشته باشی بدون فیلتر و فیلتر شکن. و از اون طرف هم که گفتن طی 3 مرحله قراره فیلترینگ رو بردارن. بزن بریم ببینیم اخبار این هفته تکنولوژی چی بوده. سلام با درود به آلفاتکی های عزیز، بزرگوار و با فرهنگ این مرزموم. حالتون چطوره؟ این پلتفرم خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. من امیرم. منم مجید. خیلی دوستتون داریم. ممنون بابت انرژی ها و کامنت ها و لایک ها و هر چیزی که به ما میدید و باعث میشه که ما اینجوری با انرژی بالا بیایم واسهتون تولید محتوا بکنیم و یه چیزی اگر در توانمون باشه بهتون اضافه بکنیم. این هفته هم اپیزود جدید اخبار تکنولوژی رو داریم. ببینیم که توی هفته‌ای که گذشته چه خبر بوده و چه چیز جدیدی ما داشتیم. اولین چیزی که میخوام براتون بگم یه آمار خیلی وحشتناک بالایی بوده از واردات گوشی تلفن همراه که توی 8 ماه ابتدای سال، یعنی 8 ماه اخیر 7,329,000 دستگاه گوشی وارد شده که به دو شیوه تجاری و مسافری بوده. این تعداد گوشی هولوش 1,620,000,000 دلار بوده که خیلی آمار وحشتناکیه و احتمال 99% هم یکی از دلایلی که میخواستن ریجیستر نکنن. یه قضیه‌هاشو خودتون میدونید، توی آلفاتک کامل براتون توضیح دادیم و الان میخوان ریجیستر بکنن همین آمار وحشتناک. بله. واردات گوشی تلفن همراه به شیوه تجاری و مسافری در این مدت به لحاظ تعداد 22% و از حیث ارزش 15% کاهش داشته. خیلی عجیب و غریبه، بازم مثلا آمار وحشتناک بالایی بوده. میگه که بخوایم تفکیکش بکنیم توی این مدت 7,100,000 دستگاه به ارزش 1,500,000,000 دلار گوشی تلفن همراه به شیوه تجاری بوده. 229,000 تا دستگاه به ارزش 120,000,000 دلار به شیوه مسافری بوده که اگر بخوایم حساب بکنیم همون آیفونای آمار خیلی زیادش، درصد خیلی زیادش همون آیفونای بدون رجیستر بوده که واقعا آمار وحشتناکیه و جای فکر خیلی زیادی داره. خبر بعدی راجع به فیلترینگه که الان بحثش خیلی داغه و گفتن که توی 3 مرحله تا پایان امسال قراره برداشته بشه. رئیس شورای مرکزی حزب ندای ایرانیان که معاون هماهنگی و پیگیری معاون اجرایی رئیس جمهور هم هست، در کنگره این تشکل اصلاح طلب گفته فیلترینگ تا پایان سال جاری در 3 مرحله به طور کامل برداشته میشه. آقا فیلترینگ و اینا دقیقاً مثل ریجستریه، هیچ چیزی نمیشه راجبش گفت و ما هم حرفی راجبش نمیزنیم. خبریه که گفتن و حالا ببینیم که چطور میشه. نظر شما راجب این که رفع فیلتر و شبکه‌های مجازی چیه؟ شما نظرتون رو تو کامنت ها واسمون بنویسید. زیباترین و اونی که نزدیک‌تر بود به نظر ما رو پین میکنیم بیاد بالا. این ویدیو رو لایک کنید، چنل هم سابسکرایب بکنید تا بریم سراغ خبر بعدی. خبر بعدی شاید اونقدر زیاد به ما ربط نداشته باشه، منظورم به آلفاتک ربط نداشته باشه، ولی خب یه آماریه که گفتم شما در جریان باشید و من به خاطر این خبر رو آوردم که آقا کلا مردم دارن میرن سمت اینکه آقا کلا خرید اینترنتی داشته باشن و آمار خیلی زیادی هم ما توی ایران داریم. اگر شمایی که الان دارین ویدیو رو میبینی، اگر میخوای یه کسب و کاری داشته باشی که آقا نوپا باشه حالا یا هر چی، برو سمت فضای اینترنت، فضای مجازی، خیلی راحت تر میتونی کار بکنی. من فقط میخوام یه آمار خیلی خوب از یه سایت بخوام بهتون بدم که قطعا اسمشو شنیدی. رکورد فروش 68,500 قطعه کالا در 1 ساعت فقط در بلک بیوتی از سایت خانومی هست که خیلی پرطرفدار و یه زن و شوهر بودن، اصلا کلا یه چیز دیگه خونده بودن، یه چیز دیگه اومدن و یه هوی اومدن و بالا و واقعا هم دمشون گرم که همچین کاری تونستن بکنن. بلک بیوتی یا همون بلک فرایدی فروشگاه اینترنتی خانومی که محصولات آرایشی و بهداشتی بیش از 100 برند مطرح در اون تخفیف خورده که 70%ش هولوش تخفیف بوده، امسال از ساعت 9 شب 5 آذر کار خود را آغاز کرد و در شروع این کمپین رکورد جدید شکست و 68,500 قطعه کالا رو به فروش توی 1 ساعت رسوند. خانومی توی کمپین بلک فرایدی امسال برای فروش 2 میلیون قطعه کالا هدف گذاری کرده که این عدد در مقایسه با کمپین سال گذشته 1,300,000 قطعه کالا افزایش خواهد داشت. تعداد کالاهای فروش رفته توی
یک ساعت بلک بیوتی سال گذشته خانومی حد اکثر 16000 تا بوده و امسال این عدد 4 برابر شده و دمش گرم، واقعا دمش گرم. تو جشنواره بلک بیوتی امسال خانومی که با هدف جذب 400 میلیون ایمپرشن آنلاین طراحی شده، بیش از 100 بیوتی بلاگر مطرح هم حضور داشتن. اینا هم سنگین داشته دیگه. دیگه دمش گرم دیگه، آقا داره تلاش میکنه. خب بالاخره هر کاری هم هزینه داره دیگه، مخصوصا تبلیغات. اینو گفتم که آقا حواستون باشه اگر میخواید شروع بکنید هنوزم دیر نیست. شمایی که کسب و کار داری، حالا هرچی آقا، یا اصلا مغازه داری، ما به عنوان یک برادر کوچیکتر، به عنوان یه دوست خیلی کوچیک پیشنهادی داریم به شما. اگر میخواین شروع بکنید، اصلا دیر نیست. خیلی ایده ها الانم خیلی جدیدن باب شده که آقا میرن دیوار کشورهای عربی و یه سری اجناس و اینا میفروشن و سود خیلی خوبی هم داره. ولی خب اگر شمایی که اینجا نشستی و میگی کار نیست، آقا هست، ولی خب واقعا باید تلاش بکنید. خبر بعدی راجع به ممنوعیت استفاده از شبکه‌های اجتماعی برای کودکان زیر 16 سال تو کشور استرالیا که به گزارش رویترز دادگاه رسمی استرالیا استفاده کودکان با سن 16 سال به پایین رو از شبکه‌های اجتماعی ممنوع کرده. تو این قانون از شرکت‌های مثل متا و تیک تاک و اینا درخواست شده که به کودکانی که زیر 16 سال دارن اجازه دسترسی نده و اگر که تو این همین سال آینده‌ای که داره میاد این قانون رو به درستی اجرا نکنن، عدد 32 میلیون دلار جریمه واسه این شرکت‌ها تعیین شده که در صورت عدم اجرای این قانون باید بپردازن این جریمه رو دیگه. و به نظرم بستگی داره حالا چجوری اجرا بشه، چون سنو میتونن خودشون تغییر بدن حین اینکه دارن اکانت میسازن، ولی خب باید ببینیم چجوری اجرایی میشه و اینکه خوبه یا نه. بله خوبه، چون بعد مدیریت بشه دیگه. چون الان قانون آنچنان سنگینی توی تولید محتواهای تیک تاک و اینا ما نداریم و همه چی داخلش هست و ممکنه به کودکان به خاطر همینم خود همین خبر در ادامش تیک تاک هم اینجا گفته. خود تیک تاک هم اومده گفته که این فیلترهای زیبایی و فلان اینا رو واسه زیر 18 سال ممنوع کرده و گفته که یه تصمیم مهم گرفته که فیلترها رو کلا حذف کنه واسه افرادی که زیر 18 سال دارن و دیگه نمیتونی چشماتو بزرگ کنی، پوستتو شفاف بکنی اگه سن زیر 18. علت این که این تصمیم هم گرفته شده این بوده که اکثر آدما وقتی تصاویر فیلتر شده رو میبینن ناخودآگاه ظاهرشون رو با اون فرد مقایسه میکنن. دقیقاً. دیگه برمیگرده به اعتماد به نفس و بحث‌های روانشناسی و اینا که اینجا جاش نیست و چون هنوز شخصیت آدم شکل نگرفته همچین چیزی ممکنه تو آیندهش تاثیر خیلی بسزایی داشته باشه و این دوتا خبری بود که دیگه پیوسته با هم واسهتون گفتیم. وظیفه‌مون بود که بیایم آقا اینا رو بگیم. من خودم به شخصه که آقا اصلا کارم تکنولوژی و موبایله، وقتی بچهای فامیل میان دور و برم یه کاری میکنم باهاشون که اصلا سمت گوشی نرن و خودم هم حتی اگه واجبم باشه سراغ گوشیم نمیرم و سعی میکنم باهاشون بازی بکنم. چون اصلا یه سری قبلا هم خبر شنیده بودید که آقا مثلا گفتن که آقا دو تا بچه رو با هم مقایسه کردن، نه یه بچه رو مقایسه کردن، یه مدت با گوشی بازی می‌کرد، یه مدت بازی نمی‌کرده. اصلا اخلاق و خلقیات و نمیدونم اون عصبانیتش خیلی کمتر بوده نسبت به وقتی که با گوشی کار می‌کرده و بازی می‌کرده و واقعا خیلی تاثیر داره. مراقب بچه‌هاتون باشین چون واقعا اونا آینده هم شما رو هم خودشون و هم این مملکت رو می‌سازن. حیفه دیگه، گفتیم وظیفه خودمون دونستیم خبر رو براتون بیاریم. بریم سراغ خبر بعدی که دیگه مستقیم مربوط به خود آلفا تک. هواوی روش هیجان انگیز برای انتقال فایل به نمایش گذاشت. به به چه روشی. اصلا اینجوری میکنی فایل انتقال پیدا میکنه، خیلی عجیب و غریبه. خب هواوی میت 70 پرو که دیروز براتون معرفی کردیم، عکس و ایناش هم اومد و میت ایکس 6 منتشر شد که توی اونها از قصد جدی غول تکنولوژی چینی برای ساده سازی تعامل کاربران با استفاده از دستگاه‌های هوشمند خود پرده برداشته. یکی از این ویژگی‌های جذاب قابلیت انتقال فایل با استفاده از حرکات دسته. بله، دستتو اینجوری میکنه. الان فیلمش هم یه تیکشو برامون امیر میذاره که میبینید آقا داره قشنگ چه کاری داره میکنه. و این فناوری نوآورانه گفتیم قبلا اگه یادم نرفته باشه آقا کلا هواوی میخواد اندروید رو بذاره کنار و خودش سیستم عامل بده و سیستم عامل هارمونی او اس نکست به کار رفته. به کاربرا اجازه میده تا بدون نیاز به لمس فیزیکی دستگاه فایل‌ها انتقال بدن که الان هم دارید میبینید توی همین ویدیو. ریچارد یو مدیر عامل بخش مصرف کننده هواوی منتشر شده که شاهد گوشی میت
میت X6 با دوربین پشتی بزرگ و تبلت میت پد پرو 12.2 اینچی هستیم که با اجرای حرکات دست مانند مشت کردن و سپس باز کردن اون فرآیند انتقال فایل انجام میشه و خیلی کارهای خفنی ما داره قبلا میکنه. اینو تو تلویزیون‌های سامسونگ داشتیم که میتونستی اینجوری بکنی بره کانال بعد صدا رو کم و زیاد بکنی و اما توی گوشی ها ما ندیده بودیم. صرفا توی آیفون دیده بودیم که میتونستی کپی بکنی یا توی گوشی که سینک بود پیست بکنی. اما خب جالبه. خبر بعدی که داریم راجع به واقعیت مجازیه که از این به بعد میتونیم مزه ها رو بچشیم. ما هوش مصنوعی رو دیده بودیم که قابلیت لمس و اینا قراره بهمون بده، اما مزه رو دیگه ندیده بودیم. طبق گفته خیلی از کاربران تجربه استفاده هدست‌های واقعیت مجازی خیلی جذاب بوده، چرا که به کاربران این اجازه رو میده تا درون یه دنیای غیر واقعی اونجا بتونن تجربه بکنن، حرکت بکنن و حس واقعی اون مکان رو تجربه بکنن. حالا به این ایده فکر بکنید که توی دنیای مجازی بتونید طعم اجسام مختلف رو هم حس بکنید. این دقیقاً همون چیزیه که محققان تونستن بهش دست پیدا بکنن. یعنی صرفا یه کانسپت نیست، جدی انجامش دادن. یه دستگاه کوچیک شبیه به آبنبات چوبی که مزه همون چیزی رو میده که شما توی اون واقعیت مجازی دارید میگیرید. یعنی علاوه بر عینکی که دارید یه بیلبیلک میگیرید دستتون، بیلیسی میگیرید دستتون، مثلا میری داخل واقعیت مجازی یه سنگ میبینی، اون چیزو وقتی که میخوری لیس میزنی مزه سنگه میاد زیر زبونت که واقعا به نظرم جذاب. تازه من یه چیز دیگه هم شنیدم که گوشت مصنوعی تولید کردن. ایوه. یعنی بافتا رو از اون یه سری سلولا و یه سری دی ان ای از اون خود گوشت گرفتن، خب بعد اومدن و اینو با پرینتر سه‌بعدی گوشت تولید کردن و بافت و همه شکل قیافش این خود گوشت. کم کم بعد همون گوش مصنوعی هم بخوریم. آره چون دیگه گوش نمیتونیم بخریم. آره واقعا. بریم سراغ خبر بعدی و آخری از طرف من که خیلیاتون شنیدید و قبلا هم بوده، الان دیگه خیلی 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 جدی‌تر شده. استارلینک و دریافت مستقیم اینترنت از فضا برای گوشی‌ها. استارلینک به کمک مجوز کمیسیون فدرال ارتباطات آمریکا FCC اومده و فناوری جدید معرفی کرده که گوشی‌های 4G هم میتونن مستقیما به ماهواره وصل بشن. یعنی اینترنت و پیامک و تماس صوتی بدون اینکه به دکل مخابراتی یا تجهیزات خاصی داشته باشی توی هر نقطه از زمین دسترسی داشته باشی. حالا اینکه چه جوری کار میکنن الان سریع براتون توضیح میدم. ماهواره ها تو مدار پایین، ماهواره استارلینک در فاصله 340 تا 360 کیلومتری زمین حرکت میکنه و اینجا ما یه تکنولوژی بیم فرمی داریم که سیگنال‌ها به صورت هدفمند و متمرکز به سمت گوشی ارسال میشه تا کیفیت و پایداری اتصال تضمین بشه. سازگار با گوشی‌های فعلی هم هست، روی شبکه GSM کار میکنه و نیازی به گوشی یا تجهیزات خاصی نداره. واقعا ویژگی منحصر به فرد این چیز چیه؟ اونم اینه که حتی توی مناطق دورافتاده مثل کوه و جنگل، اقیانوس که هیچ کس هیچ جایی آنتن نداره که خیلی براشون مشکل پیش میاد، اونجا میتونی آقا شما دسترسی به تماس داشته باشی و سرعت بالا و تأخیر کم هم داره که تا سرعت 17 مگابیت بر ثانیه و شاید هم بیشتر. اصلا همون یه ذره چی هم که باشه خودش خیلی دیگه، چه برسه به بیشترش. و واقعا خیلی عجیب و غریبه، دمش گرم. اینترنت ماهواره‌ای شاید سریع‌ترین نباشه اما در دسترسه و بازار با 5 میلیارد مشتری بالقوه. الان جمعیتمون فکر کنم اولش 7.5 باشه جمعیت کل دنیا، ولی خب ما بخوایم چیز بکنیم در نظر بگیریم 5 میلیارد دیگه مشتری داره دیگه. و سرمایه گذاریاش هم شرکت های بزرگی مثل استارلینک و آمازون و اپل و چین تلکام و فعلا این همکاری با اپراتوری مثل تی موبایل بوده که تی موبایل یه دونه پیکسل مفتی هم میداد. زنگ زدم به رفیقم که جواب بده، هنوز جواب نداده که ببینیم راسته یا نه. اما آینده تصور کنید که بدون سیم کارت شما میتونید توی هر نقطه از جهان هم اینترنت داشته باشی، هم پیام بدی، هم تماس داشته باشی. دقیقاً مثلا مزیت پیشرفت تکنولوژی همینه. خیلی خوبه واقعا. ما رو اصلا ساده بکنه کار کردن با تکنولوژی اینا رو. خبر آخری هم که می‌خوایم واسهتون بگیم راجع به بلک فرایدی که این روزا دیگه همه باهاش سر و کار دارن. این عکسی که دارید می‌بینید ما یه قیمت 1000 تومانی داری، اومده تو بلک فرایدی کرده چقدر؟ مثلا 10,000 تومان یه خط زده روش. آره خط زده با منت داره میفروشه مثلا 5000 تومان. یعنی قیمت بلک فرایدی از اون قیمت اولیه‌ای که داشته گرونتره و از خود سایز برند هم داره گرونتر باز اونو میفروشه. یه کفش 70 میلیون. آره اصلا کلا بلک فرایدی داستانش همینه
زمانی که شما میخوای توی همچین جشنواره‌ای خرید بکنی باید حتما قیمت قبل تخفیف رو بدونی که بخوای خرید بکنی. تو کشورهای اروپایی هم همینه، نه تنها اینجا. باید بدونی که چی میخوای بخری. بعد باگ این ماجرا میدونی چیه؟ باگش چیه؟ برید توی نمودار قیمت خود همون سایته، خب میبینی که آقا قیمتش بالا بوده، خب و آورده بالاتر، بعد یهو خط زده و همون قیمت بالا رو داره با تخفیف به شما میفروشه و شما اصلا حواست نیست که آقا این قیمتش چقدره. بله. و همین چیزی که میگی خب این تخفیف خورده روی ناخودآگاه شما تاثیر میذاره و سریع میری میخری. مخصوصا اینجا. خیلی دوستتون داریم. اینم بود از اخبار تکنولوژی این هفته آلفاتک. خیلی دوستتون داریم. حتما نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید، کامنت برامون بذارید، این ویدیو رو هم لایک کنید، دمتون گرم و چنل هم سابسکرایب کنید که خیلی به ما انرژی میدید. زنگوله هم اگه دوست داشتین بذارین روی آل. مراقب خودتون باشید و مراقب بچه‌هاتون و مراقب پول توی جیبتون. آره دیگه خبر کوده. اگه بچه داریم واسمون بنویسین که ما محتوامون رو تغییر بدیم. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار. بزن.